با نام و یاد خدای مهربان، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها، در جلسه گذشته ما موضوع تجزیه و تحلیل رویداد مالی رو با هم بررسی کردیم. من براتون در قالب 7 تا رویداد مالی اومدم یه تجزیه و تحلیلی انجام دادم و اون تجزیه و تحلیل‌ها رو در فرم استاندارد سند حسابداری ثبت کردم تا براتون یه نمونه و مثالی بشه و بتونید این موضوع رو بهتر آموزش ببینید. قسمت گذشته قسمت خیلی مهمی بود. اگه این ویدیویی که داریم میبینید اولین ویدیوی آموزشیتونه، کلا پیشنهاد میکنم برگردید و از فصل اول این دوره رو ببینید، ولی اگر قسمت‌های قبلی رو دیدید در ادامه این ویدیو همراه من باشید. این جلسه قسمت 5 از فصل 4. من جلسه قبلی که داشتم ویدیو رو تموم میکردم بهتون گفتم که فصل 4 من یه سری تغییرات دادم و در واقع فصل 4 قدیم اینجوری بود، 6 قسمتی بود، از رویداد مالی شروع میشد تا نحوه اصلاح اشتباهات. الان شده 12 قسمتی و اون کادر سبزی که میبینید دوره یه سری قسمت ها، این قسمت های جدیدیه که من اضافه کردم تا در واقع این فصل کامل تر بشه. اوایلش تصمیم گرفتم اینا رو نیارم، بعدن مثلا بیایم بازش بکنیم و اینا رو بیاریم، ولی دیدم که چرا این کار رو بکنیم. وقتی سند حسابداری رو گفتیم، خب همین ترتیب ثبت اسناد رعایت بشه، این که اول میره تو سند بعد میره تو دفاتر مختلف ثبت میشه. همینجا شما اینا رو هم یاد بگیرید دیگه، موکولش نکنین به آینده، چون من عادتم خیلی چیزا رو موکول میکنم به فصلهای بعد، ولی الان اینا کاملا مرتبط هستن و من تصمیمی که اولش گرفته بودم اشتباه بود. دوباره قسمت ها رو برگردوندم و شکل قدیم فصل 4 این شد، شکل جدید شد این. در حال حاضرم ما در قسمت 5. جلسه گذشته شما تجزیه و تحلیل رویداد مالی رو دیدین، الان رسیدیم به دفتر روزنامه. موضوع امروزمون دفتر روزنامه چیست؟ من امروز نمیخوام براتون یه نمونه تو دفتر روزنامه حل کنم، نمونه رو گذاشتم برای جلسه بعدی. ببینید اینجا جلسه بعدیش میشه نحوه تحریر دفتر روزنامه، ولی خب یه جلسه رو اختصاص دادم به اینکه دفتر روزنامه رو بهتون توضیح بدم چیه، موضوع دفتر روزنامه چیست. بابت همینه. قبل از اینکه بخوام روزنامه رو توضیح بدم یه یادآوری کوچیک با هم بریم تا من بهتون بتونم کامل موضوع دفتر روزنامه رو آموزش بدم. در واقع ما مراحل حسابداری رو از رویدادهای مالی و اسناد مثبته مرتبط با رویداد مالی شروع کردیم. بعد یاد گرفتیم چجوری این رویدادها رو در سند حسابداری ثبت بکنیم. اما خب نکته‌ای که وجود داره اینه که کار به اینجا ختم نمیشه. ما رویداد مالی رو یاد گرفتیم چیا هستن، سند حسابداری هم یاد گرفتیم چیا هستن، ولی این پایان ماجرا نیست و ما به عنوان حسابدار که در سازمانی مشغول هستیم فقط وظیفه نداریم رویدادا رو شناسایی کنیم و در سند حسابداری ثبت بکنیم. 2 تا جای دیگه هست به اسم دفتر روزنامه و دفتر کل که به همین ترتیبی که من براتون درآوردم باید تحریر بشن. یعنی اول رویدادا جمع‌آوری میشن، تبدیل به سند حسابداری میشن، بعد تبدیل به دفتر، تبدیل که نه، یعنی اینجوری نیست که قبلی از بین بره و تبدیل به چیز جدید بشه. قبلی وجود داره، منتقل میشه به دفتر روزنامه و دفتر روزنامه انتقال پیدا میکنه به دفتر کل. دفتر کل که کلا یه مبحث دیگه است که ببینید اگه برگردیم به همین فصل، من توی قسمت 7 و 8 بهش میپردازم. قسمت 5 و 6 مربوط به دفتر روزنامه است و این جلسه ولی میخوایم اختصاصی به دفتر روزنامه بپردازیم، ببینیم چی هستش. دفتر روزنامه چیست؟ ببینید من خیلی سرچ کردم تو اینترنت، کتابای مختلف، چون اکثر نوشتارها قدیمی بود منم به همون استاندارد قدیم رفتم، ولی به صورت گفتاری دارم بهتون توضیح میدم و اصلاحش میکنم. چیزی که در بخشای یعنی سایت‌های مختلف در منابع مختلف ذکر شده اینه که دفتر روزنامه اولین جاییه که رویدادهای مالی به ترتیب وقوع آنها توسط حسابدار ثبت میشوند. ولی خب الان من بهتون یه شکلی نشون دادم خلاف اینو میگفت اول
در سند ثبت میشن، بعد در دفتر روزنامه. این چیزی که اینجا من نوشتم الان صدق میکنه، چون الان دیگه در تمامی مؤسسات، شرکت‌ها و ادارجات از نرم افزار حسابداری داره استفاده میشه. ما تو نرم افزار حسابداری نمیایم دفاتر بنویسیم، ما تو نرم افزار میایم رویدادهامون رو در قالب سند حسابداری ثبت میکنیم و اون اسناد توسط نرم افزار تبدیل به گزارش دفاتر میشه و گزارش دفاتر تبدیل به اون گزارش رو از سیستم میگیریم، خودمون تحریرش میکنیم که اینا رو حالا بعداً بهتون میگم، یه ذره الان فعلا براتون زوده اینا رو بدونید. ولی خلاصه این که چیزی که در اینترنت نوشته اینه که اول اینجاست، ولی الان دیگه با توجه به نرم افزارها اول اینجا سند حسابداریه، دومین جا میشه گفت دفتر روزنامه است. این تعریفی بود که خیلی خلاصه من براتون جمع‌آوری کردم در سطح اینترنت و کتب آموزشی. اما یه تعریف خیلی رسمی تر هم در ماده 7 قانون تجارت در رابطه با دفتر روزنامه وجود داره. میگه دفتر روزنامه دفتریه که تاجر باید همه روزه مطالبات و دیون و داد و ستد تجاری و معاملات راجع به اوراق تجاری و به طور کلی جمیع واردات و صادرات تجارتی خود را به هر اسمی و رسمی که باشد و وجوهی را که برای مخارج شخصی خود برداشت می‌کنند در آن دفتر ثبت بکنند. خلاصه‌شو رو بذارید بهتون بگم، هر رویداد مالی باید ثبت بشه. دیگه رویداد مالی میدونین چیه؟ ثبت کردنش هم که در ادامه بهتون توضیح میدم. پس هر رویداد مالی که در معادله حسابداری شرکت ما تأثیر بذاره باید ثبت بشه. چرا گفتم معادله حسابداری شرکت ما؟ برای اینکه یه وقت ممکنه من شرکت دار یا مغازه دار مثلا از حساب شخصی خودم یه چیزی رو بخرم، حساب شخصی ربطی به حساب شرکت نداره، رویداد مالی اونم، ولی رویداد مالی که در معادله حسابداری اون شرکت تأثیر بذاره. پس خلاصه ماده 7 قانون تجارت هم به ما میگه که تمامی رویدادهای مالی باید در دفتر روزنامه ثبت بشن. اما دفتر روزنامه چیه که میگن باید ثبت بشن؟ اسمش رو احتمالاً شنیدین. ما در لوازم و تحریر که بریم، اگه بهش بگیم دفتر روزنامه داری یا دفتر کل داری، به همون میده دفتر روزنامه و دفتر کل. و کاسبای قدیمی، مغازه‌دارای قدیمی، شرکت‌های حالا سنتی تر و قدیمی تر، بعید میدونم الان وجود داشته باشن، کمتر شرکتی این کارو میکنه، ولی نرم افزار اون موقع نبود، همه چیشون رو تو دفتر مینوشتن. الان حالا یه ذره روند متفاوت تر شده. اما این همه میگیم دفتر روزنامه چیست، دفتر روزنامه چیست، بذارید یه ذره براتون بازش کنم موضوع تا متوجه بشید. اول بیاییم با فرم دفتر روزنامه آشنا بشیم. فرم دفتر روزنامه یعنی دفتر روزنامه مثل سند حسابداری یه فرم استاندارد خودشو داره. مثلا من براتون یه عکس آماده کردم، این شکلیه. برای سند حسابداری یادتون باشه همچین چیزی آوردم. یه جدولیه، بالا نوشته دفتر روزنامه، اون بخشش مثلا تاریخو زده، شرحو زده، بدهکارش، پستانکارش و ممکنه به اشکال مختلف ببینیمش. این هم میشه یه مدل دفتر روزنامه، این هم میشه یه مدل دفتر روزنامه. تا وقتی که کار ما رو انجام بده و موارد مورد نیازو داشته باشه، زیاد درگیر این نیستیم که چه شکلیه. هر شکلی میتونه داشته باشه، هر رنگی، هر فونتی، خیلی مهم نیست. اما خب بذارید بهتون اجزای دفتر روزنامه رو معرفی کنم. من مثل سند حسابداری یه طرحی از دفتر روزنامه براتون کشیدم، طرحی که ساده تره، قابل فهم تره و شما بهتر میتونین این طرح رو درک بکنید. ببینید اجزای دفتر روزنامه فرمتش که این شکلیه. شما اگه بخواید خودتون بکشید، پیشنهاد میکنم یه بار توی برگه سعی کنید این جدولی که من کشیدم رو ترسیم کنید، چون دیدن محتوا یه مدل، شنیدنش یه مدل و انجام دادنش خیلی تفاوت و بیشتر و بازدهی بالاتری داره. پیشنهاد میکنم یه بار فرم دفتر روزنامه و برگردید فرم سند حسابداری هم که من طراحی کرده اونم بکشید تو کاغذ که بهتر بتونید تو ذهنتون اینو بسپرید که چه شکلیه. هرچند که به مرورم یاد میگیرید، ولی اینم انجام بدید خوبه. دفتر روزنامه یه همچین شکلی داره. بهتون الان اجزاشو معرفی میکنم. یه بالاش که نوشته دفتر روزنامه، یه شماره صفحه داره. ببینید این یه دفتره ها، یه برگه نیست مثل سند حسابداری.
یه دفتره که مثل دفترهای معمولی که ما داشتیم، دفتر مشق میگفتیم بهش یا هر چی، اینم یه دفتره ولی هر صفحش این شکلیه، یعنی خالی نیست. بالاش هم شماره صفحه داره مثل کتاب. شماره صفحش مثلا 1، بعد اینجا یه شماره سند داره که ما اگه بخوایم از اسناد حسابداری رویدادمون رو انتقال بدیم به دفتر روزنامه، شماره سندش رو اینجا میزنیم. یه تاریخ داره که تاریخ رویداد رو میزنیم. یه شرح داره، ماهیت رویداد رو میزنیم. عطف داره که بهتون بعداً توضیح میدم، این بخواد بعداً منتقل بشه به دفتر کل، عطف کلمون رو اینجا میزنیم. یه بدهکار داره و یه بستانکار که بدهکار بستانکار هم تعریفش رو میدونین چیه دیگه، بخش بدهکار و بستانکار رویداد مالی ما. در نهایت میشه دفتر روزنامه ما. و من یه سری سوالات متداولم در آوردم. این جلسه نمیخوام خیلی عملی کار انجام بدیم و بیشتر به سوالات متداول و معرفی دفتر روزنامه میپردازیم. اما سوالات متداول چیه؟ یکی اینه که چرا باید اصلا ما اسناد رو در دفتر روزنامه تحریر کنیم؟ یه سوال خیلی کلی و مبهم. این که الان من اومدم بهتون یه سری مراحل رو گفتم که مثلا سند حسابداری بزنین، دفتر روزنامه تحریر کنید، دفتر کل تحریر کنید. خب چرا به عنوان یه حسابدار اصلا ما باید همچین کاری انجام بدیم؟ چه کار اضافه‌ایه که ما این کارا رو انجام بدیم؟ ببینید بچه‌ها، چند تا دلیل داره. یکی این که الزامات قانونیه و هر شرکتی باید این کار رو انجام بده و دفاترش رو تحریر کنه. فعلا تا اینجای کار که ما داریم با هم صحبت میکنیم، این الزامات قانونی وجود داره و شرکت ها باید دفاترشون رو تحریر کنن. هرچند که دارایی تمام تلاشش رو داره میکنه که از این اقدام دیگه کم کم جلوگیری کنه. جلوگیری که نه، یعنی منظور اینو کم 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 رنگ ترش کنه، چون نرم افزارها اومدن و خیلی راحت تر دارن جواب کار رو میدن. ولی فعلا الزامش هست. اینکه چرا داریم تحریر میکنیم الزامش هست. دوم این که برای کاهش یا جلوگیری از اشتباهات در حسابداریه. ببینید دلایلی که اینجا هست، یکی مثلا حالا قانونی بودن، الزام قانونی بودنش رو در نظر نگیریم. یکی بحث کاهش یا جلوگیری از اشتباهات در حسابداری. این قدیم بوده. خب ببین ما قدیم اسنادمون رو که دستی ثبت می‌کردیم می‌بردیم تو دفتر روزنامه، بعد می‌بردیم تو دفتر کل. این خیلی باعث می‌شد از اشتباهاتمون جلوگیری بشه و خیلی کمک کننده بود، خیلی به حسابدارا کمک می‌کرد. اصلا این الکی به وجود نیامده. ولی الان چون نرم افزاری شده، نرم افزارا خودشون در چند پله از اشتباهات حسابدارا جلوگیری میکنن. خودشون خیلی کارا رو اتومات انجام میدن و یه جورایی اثرات این دلایل وجود دفاتر داره کم رنگ تر میشه به خاطر وجود نرم افزارا. باز دلیل سومش میشه دلیل در اختیار داشتن یک آرشیو اطلاعات مالی مستدل. باز اینم به خاطر نرم افزارا کم رنگ شده، چون ما دیگه الان عملا مثل قدیم اگه بخوایم اطلاعاتی از آرشیو مالیمون، از اطلاعات ثبتیمون داشته باشیم، نمیریم دفاترمون رو باز کنیم، ورق بزنیم اونا رو در بیاریم. میریم نرم افزارمون رو باز میکنیم، 2 سوت یه خروجی اکسل میگیریم و همه گزارشاتمون رو در میاریم. مثلا نرم افزارا کلی گزارشات آماده دارن، خیلی پیشرفته شدن. و دلیل آخر گزارشگیریه. بازم با نرم افزارا اینم کم رنگ تر شده. دلیل اینم که دارایی داره دیگه یه ذره روی این موضوع همکاری میکنه و میخواد این بحث رو جمعش کنه، برای اینی که دیگه با خاطر نرم افزارا خیلی کارا داره انجام میشه دیگه. در نهایت هم نرم افزارا خودشون دفتر روزنامه و دفتر کلو میدن به ما، یعنی ما روش توشون اسنادمون رو ثبت میکنیم، اونا به ما دفتر روزنامه و دفتر کلو میدن. اما تا اینجای کار باید بنویسیم و شما باید اینا رو آموزش ببینید. اصلا روی این منوال نرین جلو که در آینده قراره حذف بشه، ممکنه هیچ وقت هم حذف نشه. و شما به عنوان حسابدار یکی از اقدامات اصلی که باید انجام بدین اینه که تحریر دفاتر رو کامل مسلط باشید. خیلی برای این سوال زمان گذاشتیم شما حرف زدیم، ولی خیلی سوال کلی و مهمی بود، برای همین مجبور شدم خیلی زیاد توضیح بدم. سوال بعدی میگه چه زمانی باید دفاتر قانونی کل و روزنامه رو تهیه کنیم یا تحریر کنیم؟ بهتره بگیم چه زمانی تحریرشون کنیم. طبق قانون تمامی اشخاص حقوقی و گروهی از اشخاص حقیقی موظف به تهیه دفاتر قانونی و تحریر اونان.
این اشخاص موظف هستن قبل از شروع سال مالی جدید اقدام به دریافت ببخشید این تحریر نیست، همون تهیه است. آره من حواسم نبود. ببینید دفاتر قانونی باید خریداری بشن یا تهیه، خریداری که نباید تهیه بشن، باید درخواست بدیم این دفاتر رو برام بفرستن. چه زمانی باید بگیریم؟ طبق قانون میگه قبل از شروع سال مالی جدید باید اقدام کنیم و دفاتر رو تهیه کنیم. از چه طریقی باید دفاتر قانونی رو دریافت بکنیم؟ آیا میتونیم از لوازم تحریر بخریم؟ نه، این کار رو نمیتونیم انجام بدیم. ببینید بچه‌ها، یه سازمانی هست به اسم ثبت شرکت ها. فعلا روال اینجوریه که باید بریم اونجا درخواستمون رو به عنوان یه شخصی که ملزم هستیم دفاتر داشته باشیم بدیم، یه روال اداری خاصی رو باید طی بکنیم، درخواستایی دارن، مدارکمون رو باید بفرستیم، بررسی بشه و در نهایت شرکت برای ما دفاتر رو میفرسته. حالا با سوال اینجاست چه فرقی میکنه از اینکه ما بریم از اونجا درخواست بدیم این مراحل رو طی کنیم دفتر بگیریم یا اینکه بریم از لوازم تحریر بگیریم؟ خیلی فرق داره. ببین دفاتری که سازمان ثبت شرکت ها میفرستن دفاتری هستن که برچسب داره، نشون میده که در واقع این دفترها توسط این برای این شرکت تهیه شده. داخل اون حالا عکس برچسب رو براتون میذارم توی قسمت بعدی، ولی مهر میشه، پلم میشه، اصلا کلا متفاوته با اون چیزی که لوازم تحریر ما میخریم و شما به هیچ عنوان نمیتونید اون چیزی که لوازم تحریر خرید رو استفاده کنید. حتما باید از سازمان ثبت شرکت ها درخواست بدید. حالا سوال بعدی اینه که فقط میتونیم یه دفتر درخواست بدیم، اگه تموم شد باید چیکار کنیم؟ بچه‌ها ببینید نه یعنی مجبور نیستیم که یه دفتر درخواست بدیم، میتونیم با توجه به گردشایی که داریم تعداد دفترامون رو زیادتر سفارش بدیم و مدل‌های مختلف هم داره، 50 برگ، 100 برگ، 200 برگ و به تعداد قابل سفارش هستن. برای اینکه بدونیم چه جوری باید سفارش بدیم، شما مثلا به عنوان حسابدار برین دفاتر سال گذشته رو ببینید، نسبت به اون 25 تا 50% بیشتر دفاتر بگیرید، چون به هر حال هر سال شرکت‌ها دارن گردششون بیشتر میشه دیگه نسبت به پارسال. این روند یه روند تقریبا طبیعیه. دفاتر پارسالشون رو ببینید، نسبت به اونا یه ذره بیشتر سفارش بدید. اگر اواسط سال دفاتر تموم شد چیکار کنیم؟ یعنی اگه ما مثلا 2 تا دفتر گرفتیم ولی رسیدیم وسط سال دیدیم که داره تموم میشه، مشکلی نداره، شما میتونید اواسط سالم درخواست بدین و این دفاتر به دستتون برسه، ولی حواستون باشه همیشه پیش بینی کنین که دفاتر کی داره تموم میشه، 1-2 ماه زودتر درخواستتون رو بدین، چون هم شلوغه اون سازمان ثبت شرکت ها، همین که اگر دفاتر به دست شما نرسه شما جریمه میشین در نهایت به خاطر ثبت نکردن اسنادتون تو دفاتر. و چقدر مهلت داریم تا رویدادهای مالی رو در دفتر روزنامه ثبت کنیم؟ طبق قانون ما 7 روز مهلت داریم تا رویدادهای مالی رو در دفتر روزنامه ثبت کنیم. مثل سند حسابداری دفتر روزنامه هم 7 روز مهلت داریم. ببینید این 7 روز از زمان سند نیست، هم سند هم دفتر 7 روز از رویداد مالی. اینجوری نیست که 14 روز این مهلت داشته باشه، جفتشون 7 روزه و با هم شروع میشه. سوال بعدی، دفتر روزنامه برای چه بازدهی قابل استفاده است؟ دفاتر قانونی برای 1 سال مالی قابل استفاده هستند. سوال بعدی، آیا برای هر سال باید دفتر جدید تهیه کنیم؟ اگه سال قبل خالی باشه از همون میتونیم استفاده کنیم یا نه؟ به هیچ عنوان دفاتر خالی سال قبل نباید استفاده بشه. ببینین شما وقتی دفاتر رو از سازمان ثبت شرکت ها درخواست میدین، میگم دفاتر با یه سری پلمپا و مشخصات و برچسبای خاصی که تو صفحه اول و آخرش هست براتون ارسال میشه و تو اون برچسبا نوشته که برای چه شرکتی، برای چه سالی، با چه شناسه ملی، خیلی چیزا رو اونجا نوشته و نمیشه بعد برای هر سال شما دفاتر جدید سفارش بدید. یه موضوع دیگه هم در نظر داشته باشین، اصلا شما تا 10 سال ملزمین تمامی اسناد و مدارک و دفاتر خودتون رو نگهداری کنین. اگه ما برداریم رو دفتر پارسالمون که خالی بوده یه چیزی بنویسیم، بعد ممیز بیاد بگه خب اون سالی که نداشتی دفاتر تو بده، چیکار باید بکنیم؟ اون سالم باید دفاتر حتما داشته باشه. نحوه نگارش و تحریر رویدادهای مالی در دفتر روزنامه چگونه است؟ خب ببینید این سوالو من نوشتم که بگم در قسمت بعدی به این موضوع کامل میپردازیم.
یه موضوع دیگه هم میگه در دفتر روزنامه 2 تا آیتم نقل از صفحه و نقل به صفحه داریم. کار این 2 تا آیتم چیه؟ ببینید این الان شمالی دفتر روزنامه، این هم تو قسمت بعدی حتما بهتون میگم که نقل از دفتر و نقل به دفتر کجا به دردمون میخوره، چون تو قسمت بعدی قراره که بیایم موضوع نحوه تحریر دفتر روزنامه رو ببینیم. این 2 تا موضوع رو بهتون میگم، چون این نقل از دفتر و نقل به دفتر رو من توی معرفی اجزا بهتون نگفتم، گفتم بریم سراغ قسمت بعدی. تو قسمت بعدی حتما بهتون این موضوع رو هم آموزش میدم. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. تا قسمت بعدی من شما رو به خدای بزرگ میسپارم. همچنانم درخواست دارم ازتون اگه ویدیوها خوشتون اومد در کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید، اینستاگراممون رو دنبال کنید، عضو گروه تلگراممون بشید تا بتونید از در واقع وجود قسمت‌های جدیدی که ارائه میشه با خبر بشید. خدا نگهدارتون.